آیا تا به حال به این فکر کردید که چرا گاهی اوقات به راحتی تحت تاثیر اخبار و اطلاعات قرار میگیریم؟ آیا تا به حال به این فکر کردید که چه کسی پشت این اخبار و اطلاعاته؟ و چه هدفی از انتشار اونها داره؟ در این ویدیو همراه با هم به دنیای پیچیده پروپاگاندا میریم. با معنای این واژه آشنا میشیم، ویژگی‌های اون رو میشناسیم، درباره تاریخچه اون صحبت میکنیم و همراه با هم با روش‌های رایج اون آشنا میشیم. در فرهنگ معین، پروپاگاند که به زبان فرانسه به این شکل خونده میشه، به معنای تبلیغ برای فروش جنس و هر نوع کوششی برای انتشار و ترویج مرام و مسلکیه. در فرهنگ امید به معنای هر اقدامیه برای ترویج عقیده و یا شیوهیه برای تبلیغ. در تعریف پروپاگاندا میشه این رو گفت که پروپاگاندا شکلی از ارتباطه که برای انتشار اطلاعات و ترویج گسترش یک دیدگاه و یا ایده خاص مورد استفاده فرد و یا گروهی از افراد قرار میگیره. این اطلاعات به شکلی طراحی میشن تا مخاطب رو ترغیب و تشویق به باور مسئله مشخص و خاص کنن، یا اینکه در مخاطب احساس مشخصی مثل خشم، ترس، نفرت و یا احساس خواستن رو به وجود بیارن. با تعریفی که گفته شد میشه این رو نتیجه گرفت که پروپاگاندا میتونه روی نظر افراد تاثیرگذار باشه و باعث تغییر در رفتار بر اساس باور و یا حس به وجود اومده یا در واقع القا شده بشه. با این تعریف میشه گفت که به تعبیر دیگه پروپاگاندا انتشار اطلاعات به صورت جهتدار با هدف تاثیرگذاری به روی افکار و عقاید مخاطبشه. اما چه چیزی پروپاگاندا رو از بقیه روش‌های متقاعدسازی متفاوت میکنه؟ اولین و بارزترین ویژگی پروپاگاندا استفاده از اطلاعات به شکل گزینشی و دستچین شده است. به این معنا که حقایق به طور کامل گفته نمیشن و ممکنه در بین اطلاعات ناقص و کمی که از واقعیت داده میشه اطلاعات غلط و یا گمراه کننده‌ای هم به مخاطب ارائه بشه. دومین ویژگی پروپاگاندا هدف اونه. هدف از پروپاگاندا تاثیرگذاری به روی نظر و رفتار مخاطب به نفع یک شخص، گروه و یا ایدئولوژی خاصه. سومین ویژگی که میشه برای پروپاگاندا نام برد استفاده از تکنیک‌های مختلف برای هدف قرار دادن، جلب نظر و تحریک احساسات مخاطبه. تا اینجا با ویژگی‌های کلی پروپاگاندا آشنا شدیم. در ادامه بیایید با هم در مورد تاریخچه این پدیده جالب صحبت کنیم. ریشه‌های باستانی پروپاگاندا، از اهرام مصر تا مجسمه‌های روم. از اولین نشونه‌های بجامونده از زمان‌های گذشته میشه از مصر باستان و کتیبه‌ها و نقاشی‌های دیواری معابد و اهرام که تصویر قدرتمندی رو از فرعون به عنوان نایب خدا روی زمین نشون میدادن مثال زد. این تصاویر در کنار ستایش قدرت و مشروعیت فرعون کمک می‌کردند تا نظم و اطاعت به عنوان یک عرف در جامعه اون روز مصر پذیرفته بشه و گسترش پیدا کنه. تو یونان و روم باستان هم سخنرانی‌ها و نمایش‌هایی که در سطح عمومی در جامعه اجرا می‌شد به عنوان ابزاری برای جلب نظر مردم و پیشبرد اهداف سیاسی و فکری حاکمان مورد استفاده قرار می‌گرفت. سخنران‌ها در اون دوران در راستای تأمین و تحقق منافع حاکمان از توانایی‌های خودشون در فن بیان و داستان سرایی استفاده می‌کردند تا مردم رو متقاعد و احساساتشون رو تحریک کنند. پروپاگاندا در عصر روشنگری و انقلاب صنعتی، از چاپ تا کارخانه. با ظهور صنعت چاپ در قرن 18 پروپاگاندا به سطح جدیدی ارتقا پیدا کرد. انتشار گسترده کتاب‌ها، اعلامیه‌ها و روزنامه‌ها امکان رد و بدل شدن سریع اطلاعات و ایده‌ها رو ممکن کرد، امکانی که تا قبل از اون وجود نداشت. در این دوران عموماً از پروپاگاندا برای گسترش ایده‌های روشنگری مثل آزادی بیان و دموکراسی استفاده می‌شد. اما با شروع انقلاب صنعتی و پیامدهای حاصل از اون مثل شکلگیری کارخانه‌های صنعتی و نیاز به گسترش زیرساخت‌ها برای تسهیل حمل و نقل کالا و مواد اولیه، پروپاگاندا تبدیل به ابزاری از طرف دولت‌ها برای تشویق مردم به کار در بخش‌های مربوط به زیرساخت‌ها و کارخانه‌ها شد. در دوران انقلاب صنعتی در رسانه‌های مرسوم اون زمان و تبلیغات مستقیم و غیر مستقیم میشه تصاویری از کارگران شاد و محیط‌های صنعتی ایدئال در کنار شعارهای حماسی که در اون مایه وسوسه کننده‌ای از زندگی صنعتی و رشد و رفاه رو در آینده نشون میدادند رو دید که نمونه‌ای از تلاش دولت‌ها برای همراهی مردم با سیاست‌هاشون با استفاده از ابزار تبلیغات و پروپاگاندا بود.
پروپاگاندا در جنگ جهانی اول و دوم، دروغ بزرگ و مهندسی افکار. جنگ جهانی اول و دوم نقطه عطفی در تاریخچه پروپاگاندا است، چرا که در این دوران بود که دولت‌ها برای اولین بار در تاریخ از تمام ابزارهای تبلیغاتی موجود و در دسترسشون به صورت سیستماتیک و برنامه‌ریزی شده برای تحریک مردم به جنگ، سرکوب مخالفانشون و ترویج تفکرات ملی‌گرایانه استفاده کردند. در این دوران بود که دروغ بزرگ و مهندسی افکار به ابزارهای کارآمدی برای فریب و جهت‌دهی افکار عمومی تبدیل شدند. پوسترهای تبلیغاتی، فیلم‌های جنگی و اخبار جعلی تصویر مخدوشی از واقعیت جنگ رو ارائه می‌دادند و مردم رو به نفع اهداف جنگ طلبانه دولت‌ها ترغیب و تشویق می‌کردند. تولد جنگ سرد و ظهور پروپاگاندای مدرن از جاسوسی تا اتاق‌های پژواک. همونطور که می‌دونید بعد از جنگ جهانی دوم جهان به دو بلوک شرق و غرب تقسیم شد و این شروعی بود برای دورانی که از اون به عنوان جنگ سرد یاد میشه. در این دوران پروپاگاندا به ابزاری حیاتی برای برتری ایدئولوژیک بین دو بلوک شرق و غرب تبدیل شد. رادیو اروپای آزاد و رادیو مسکو به بلندگوهای جنگ تبلیغاتی دو ابرقدرت تبدیل شده بودند. ترغیب به جاسوسی، خرابکاری و عملیات روانی از جمله ابزارها و ترفندهای پروپاگاندا در این دوران بودند. تا اینجا با کلیت مفهوم پروپاگاندا و ریشه‌های تاریخی اون آشنا شدیم. در ادامه با هم در مورد روش‌های رایج پروپاگاندا به شکلی کلی صحبت می‌کنیم. ساده‌سازی و کلیگویی. ساده‌سازی و کلیگویی به معنای ارائه مفاهیم پیچیده به شکلی ساده و سطحی با هدف پذیرش اون مفاهیم توسط عموم مردمه. به عنوان مثال در تبلیغات سیاسی از شعارهای ساده و کلی برای جلب نظر مخاطب استفاده میشه، بدون صحبت کردن از جزئیات و پیچیدگی‌ها و ارائه برنامه‌ای مشخص برای روشن شدن چگونگی و راه و روش محقق کردن اون ادعاها. برای مثال میشه از شعارها و وعده‌هایی مثل وعده افزایش حقوق دستمزد بدون اشاره به مقدار افزایش، منابع مالی که قرار این میزان افزایش از طریق اونها تامین بشه و اثرات تورمی که اجرای این ایده میتونه بر روی اقتصاد داشته باشه. وعده کنترل تورم بدون ارائه جزئیات درباره سیاست‌ها و برنامه‌های اقتصادی برای کنترل تورم و روندی که باید پیش گرفته شه. وعده ایجاد جامعه عادلانه بدون توضیح مصادیق عدالت و برنامه عملی برای تحقق این ادعا. وعده تامین مسکن برای همه بدون اشاره به نوع مسکن، تعداد واحدها و برنامه عملی برای تحقق اون. وعده مبارزه با فساد بدون اشاره به مصادیق فساد و برنامه‌های عملی برای مبارزه با فساد. وعده استقلال آزادی بدون توضیح مصادیق استقلال آزادی و برنامه‌های عملی برای حفظ اونها. یکی دیگه از روش‌های رایج پروپاگاندا برچسب زنی و دشمنسازیه. در این روش به افراد یا گروه‌های خاص برچسب‌های منفی زده میشه تا اونها و اهدافشون رو در نظر مخاطب بی‌اعتبار و منفور جلوه بدن. این روش معمولاً در کامل‌ترین و گسترده‌ترین شکل خودش توسط افراد و یا گروه‌هایی که نفع، توجیه و اعتبار وجودیشون نیاز به وجود دشمن داره استفاده میشه. اونها با زدن برچسب به فرد و یا افراد مخالفشون سعی در دشمن جلوه دادن اونها و در واقع دشمن سازی دارن. این برچسب‌ها میتونن در زمینهای مختلفی از برچسب‌های ایدئولوژیک تا برچسب‌های مذهبی، قومی، نژادی، جنسیتی و حتی جنسی باشن. برای مثال میشه از برچسب‌های کمونیست، فاشیست، لیبرالیست، کافر، مرتد، افراطگرا، نژاد پرست، بیگانه، مرد ستیز، زن ستیز و همجنسگرا نام برد. در ادامه برای روشن‌تر شدن این روش به چند مثال تاریخی در این زمینه اشاره می‌کنم. در دوران جنگ سرد ایالات متحده و متحداش از برچسب کمونیست برای برچسب زنی به هر فرد یا گروهی که از نظر سیاسی با اونها مخالف بود استفاده می‌کردند. هدف اونها برای استفاده از این برچسب ایجاد ترس و سوءظن در بین مردم و توجیه برای سرکوب مخالفانشون بود. همچنین در طول تاریخ تا به امروز مثال‌های زیادی وجود داره از گروه‌های مذهبی که از برچسب کافر و یا مرتد برای افرادی که به مذهب اونها اعتقاد نداشتن استفاده می‌کردند تا اونها را حذف و یا از بین ببرن. مثلا در دوران حاکمیت کلیسای کاتولیک بر اروپا اونها از این برچسب برای توجیه تبعیض و خشونتی که بر علیه افراد غیر مذهبی و یا پیروان مذاهب دیگه به کار می‌بردن استفاده می‌کردن. امروزه در جوامعی که تفکرات و ایده‌های ملی‌گرایانه غالب هستند از برچسب بیگانه برای برچسب زنی به مهاجران و اقلیت‌های قومی استفاده میشه. نتیجه استفاده از این برچسب تبعیض و خشونت
خشونت علیه این گروه‌ها در اون جوامع و سلب حقوق این اقلیت هاست. در بعضی از جوامع از برچسب فمینیست افراطی برای برچسب زنی به زنانی که از برابری حقوق زنان دفاع میکنن استفاده میشه. هدف استفاده از این برچسب بی‌اعتبار کردن این زنان و تقلیل خواسته های اونها به یک خواسته جنسیتیه. یکی دیگه از روش‌های مرسوم پروپاگاندا توسل به احساساته. در این روش با استفاده از تصاویر، موسیقی و لحن احساسی سعی میکنن تا احساسات مخاطب رو تحریک کرده و نظر و همراهی اون رو جلب کنن. برای مثال میشه از توسل به احساساتی مثل ترس، خشم، غرور، دلسوزی و امید نام برد. برای درک بهتر به چند نمونه از پروپاگاندا به این روش اشاره میکنم. استفاده از الغای ترس از خطرات احتمالی مثل ناامنی، بی‌ثباتی اقتصادی و یا مهاجرت در تبلیغات سیاسی برای جلب نظر مردم به یک نامزد خاص و یا یک گروه سیاسی که ادعای محافظت از مردم در قبال این خطرات رو داره. برچسب زنی به یک گروه یا فرد خاص به عنوان دشمن و تحریک احساساتی مثل خشم و تنفر در مردم نسبت به اون فرد و یا گروه خاص. الغای حس برتری به مردم نسبت به سایر گروه‌ها و ترغیب اونها به حمایت از سیاست‌هایی که ذاتاً تبعیض‌آمیزن. استفاده از نمادهای عاطفی مثل زنان و کودکان و یا حیوانات برای تحریک حس دلسوزی و همدردی در مردم. تأکید بر روی پیشرفت‌ها و دستاوردها برای ایجاد حس امید و خوشبینی در بین مردم. روش دیگه پروپاگاندا که میشه از اون نام برد استفاده از دروغ و فریبه. در این روش از اخبار جعلی، اطلاعات نادرست و گمراه کننده برای ترویج و گسترش باورها و ایدئولوژی‌های خاصی استفاده میشه. در ادامه نمونه‌هایی از استفاده از این روش رو با هم مرور میکنیم. در سال 1917 بریتانیا تلگرافی رو منتشر کرد که نشون میداد آلمان در حال توطئه همراه با مکزیک برای حمله به ایالات متحده است. بعدها معلوم شد که این تلگراف جعلی بوده و هدف بریتانیا از انتشار اون ترغیب و تحریک آمریکا به مشارکت در جنگ جهانی اول بوده. در سال 2003 دولت جورج دبلیو بوش ادعا کرد که دولت عراق سلاح‌های کشتار جمعی داره، اما بعدها مشخص شد برای این ادعا سند و مدرک مستندی وجود نداشته و صرفاً هدف از انتشار اون ادعا جلب حمایت همگانی از حمله به عراق توسط دولت آمریکا بوده. روش مرسوم دیگه پروپاگاندا سانسور و پنهانکاریه. در این روش آزادی بیان و حق دسترسی به اطلاعات در بین مردم محدود میشه تا از انتشار نظرات و آرای مخالف جلوگیری بشه به نفع منافع گروه و یا فرد مسلط به امور. برای مثال میشه از سانسور و محدودیت‌ها در رسانه‌های جمعی مثل رادیو و تلویزیون، مطبوعات مثل مجلات و نشریات، سانسور و محدودیت‌ها در استفاده از جریان آزاد اطلاعات در فضای اینترنت به عنوان مصادیقی از روش سانسور و پنهانکاری نام برد. تو این روش دولت‌ها برای اعمال محدودیت‌هاشون از برچسب زنی و اتهامات واهی مثل انتشار اخبار جعلی، تهدید امنیت ملی، توهین به اشخاص حکومتی برای جلوگیری از انتشار اخبار و اطلاعاتی که بر ضد منافعشون استفاده میکنن. برای مثال میشه از سانسور گسترده رسانه‌ها و اینترنت و کنترل جریان اطلاعات در کشورهایی مثل چین، ایران، میانمار و عربستان نام برد. روش دیگه‌ای که برای پروپاگاندا از اون استفاده میکنن استفاده از افراد مشهور و معتمد در بین عموم جامعه است. در این روش از محبوبیت و نفوذ افراد شناخته شده برای ترویج و گسترش دیدگاه‌های خاصی استفاده میشه. برای نمونه میشه از حمایت سلبریتی‌ها، دانشمندان، هنرمندان و ورزشکاران محبوب و پرطرفدار از یک گروه و یا یک فرد خاص برای همراه کردن طرفدارانشون با ایده‌ها و نظرات اون فرد یا گروه به خصوص استفاده کرد. روش دیگه پروپاگاندا که در ادامه درباره اون صحبت می‌کنیم تکنیک‌های اقناع. در این روش از فنون سخنوری و استدلال‌های مغالطه‌آمیز برای تغییر دیدگاه و رفتار مخاطب استفاده میشه. برای مثال میشه از تکرار مداوم یک پیام برای تثبیت اون در ذهن شنونده، استفاده از شعارهای جنجالی و ساده برای تلقین پیام خاص به مخاطب، استفاده از عامل حواس پرتی برای منحرف کردن توجه مخاطب از موضوع اصلی، نقل قول از افراد مشهور و استفاده از آمار و ارقام نادرست و دستکاری شده به عنوان تکنیک‌هایی از روش اقناع نام برد. روش دیگه‌ای از پروپاگاندا و آخرین روشی که در این ویدیو به اون میپردازیم ایجاد توهم و انکار واقعیت.
در این روش تاریخ رو تعریف کرده و حقایق رو وارونه جلوه میدن تا دیدگاه خاصی رو به مخاطب تحمیل کنن. برای مثال میشه از تحریف تاریخ در راستای تامین منافع و ترویج دیدگاه‌های فرد و یا گروهی خاص با استفاده از انتشار کتاب و انتشار اخبار جعلی در رسانه‌های جمعی، انکار حقایق علیرغم وجود شواهد و مدارک مستند و ساخت دشمن فرضی با استفاده از انتشار اخبار و اطلاعات نادرست و نادقیق به عنوان تکنیک‌هایی از روش ایجاد توهم و انکار واقعیت نام برد. در ادامه به چند نکته کلیدی اشاره می‌کنم که میتونه راهکارهایی باشه برای کمک به ما برای تشخیص و مقابله با پروپاگاندا. استفاده از تفکر انتقادی. به صحت و سقم اخبار و اطلاعات شک کنیم و با تجزیه و تحلیل دقیق اخبار و اطلاعات به دنبال منابع معتبر و موثق باشیم. به صرف شنیدن یا دیدن یک خبر اون رو باور نکنیم و به دنبال شواهد و مدارک معتبر برای تایید اون خبر باشیم. درباره اخبار و اطلاعاتی که دریافت می‌کنیم سوالات انتقادی از خودمون بپرسیم. سوالاتی مثل اینکه چه کسی این خبر رو منتشر کرده؟ هدف از انتشار این خبر چی میتونه باشه؟ جستجوی منابع معتبر. به دنبال منابع بی‌طرف و مستقل باشیم. به این معنا که از منابع استفاده کنیم که سعی در ارائه بی‌طرفانه اطلاعات دارن. قبل از اعتماد به یک منبع، سابقه و اعتبار اون منبع رو بررسی کنیم. در مورد یک خبر به یک منبع اکتفا نکنیم و سعی کنیم اطلاعات رو از منابع مختلف جمع‌آوری و صحت سنجی کنیم. هوشیاری و احتیاط. در برابر اخبار و اطلاعات جعلی هوشیار باشیم. به این معنا که بتونیم اخبار و اطلاعات جعلی رو تشخیص بدیم و از انتشار و بازنشر اونها خودداری کنیم. احساسات خودمون رو کنترل کنیم. یعنی اجازه ندیم که احساساتمون بر قضاوتمون نسبت به حقایق و واقعیت‌ها غلبه کنه. باید مراقب سوگیری‌های خودمون باشیم. آگاهی از این موضوع که همه ما سوگیری‌های داریم ضروریه. سعی کنیم سوگیری‌های خودمون رو بشناسیم و در هنگام نتیجه‌گیری احتمال تأثیر اونها رو در نظر بگیریم. افزایش آگاهی عمومی. درباره پروپاگاندا و روش‌های اون مطالعه کنیم. هر چقدر بیشتر درباره پروپاگاندا بدونیم و اطلاعات جمع کنیم، بهتر میتونیم این پدیده و مصادیق اون رو تشخیص بدیم و با اون مقابله کنیم. با دیگران درباره پروپاگاندا صحبت کنیم. لازمه که آگاهی عمومی رو در مورد این پدیده مخرب افزایش و در حد توانمون در این راه نقش داشته باشیم. در این ویدیو به این موضوع پرداختیم که پروپاگاندا چه تأثیرات مخربی میتونه در زندگی ما داشته باشه. این تأثیرات میتونه شامل ایجاد تفرقه و دشمنی، محدودیت آزادی بیان، کنترل افکار عمومی، سرکوب حقایق و حتی روشن کردن آتش جنگ باشه. با آگاهی از این موضوع میتونیم گامی در جهت ایجاد جامعه‌ای آگاهتر و آزادتر برداریم. امیدوارم که مطالب این ویدیو برای شما جالب بوده باشه. به امید دیدار شما در ویدیوهای بعدی.